دنیا به مثال تیری پرتافتنی است، آدم به مثال چیز نایافتنی است. هر چیز که طلب کنی بیا بیا سال، این صحبت دوستان که نایافتنی است. این صحبت دوستان که نایافتنی است. خوش آمدید دوستان عزیز به این برنامه خط زندگی. بسیار منتپذیرم به همه شما که امروز در این برنامه اشتراک دارید. درگاه تاریخی است اینجا. همین سفینه جای اصلا هنرمندان و خونیاگران و نوازندگان و من همین حافظای خیلی مشهوری تاجیکستان در این کارگاه کار کردند، کار و فعالیت کردند. در اینجا از خودی استاد اکا شریف سر کرده، از خودی شاه نظر صاحبوف سر کرده، از فضلالدین شهابوف و بای محمد اکا، عبدالله نظری شادروان پدری خودم، زلیخا رحیمووا و در این درگاه بسیار انسامبل های مشهور و معلوم در اینجا کار و فعالیت کردند که اونا امروز در بین ما نیستند و هر کدام آنها در فعالیت خودشان در زندگی خط زندگی خودشان یک راه و اصول و روشی فعالیت خیش را داشتند که از یکدیگر فرق کلی هم داشتند و هر کدامش صاحب مکتب بود. و در همین درگاه پدرم بعد از اکا شریف جورایف این انسامبل کوهستانی را در اینجا راهبری میکرد و بعد در این دسته بسیار خونیاگران، بسیار نوازنده ها، بسیار حافظه و رقاصه های خیلی خوب کار و فعالیت کردند. اکنون درباره مکتب هنری منطقه فرض کردیم اگر درواز و قراتگین گوییم، این یک مکتبی هست که این مشهور و این مکتب بسیار هنرمندان گذاشتند و در این مکتب شاخه های هم مقام و هم شاخه های صنعت موسیقی سنتی تاجیک مثل فلک و مثل سرودهای خلقی و لیریکی خیلی بر اعلی احساس میشد و هنرمندان زیادی از این مکتب گذشتند و در دایره منطقه درواز استادان زیادی از این مکتب گذشتند و تعلیم مکتبی کهنه‌ای که در بخارا و سمرقند بود و از اون درگاه گذشته آمده بعد شاگردان دیگر رو در این مکتب تربیت کردند برآمدند. ما می توانیم نامبر کرد خودی استاد اکا شریف جورایف رو، میر محمد مدرسه‌چی، سنت نعمت از این مکتب بهره بردند، پیر صدیر از این مکتب بهره برد، چال سلمه از این مکتب بهره برده و خیلی سرود و آهنگ های خیلی جالب سراییدند. من همین سرودی از دره کمرا اولین مراتبه از زبانی چال سلمه سراییده شده است که لحن و خواندنش فرق میکند از اون سرودی که استاد اکا شریف فرض کردیم خوانده است. یا اینکه در ایجادیات اکا شریف من همین عموما همین استادانی که ما نامبر کردیم در فعالیت آنها همین لحن کلاسیکی بر اعلی احساس میشد به غیر از لحنی اون سرودهای خلقی و سرودهای فولکلوری و سلسله سرودهایی که ایجاد کردند آنها. همین مکتب وقتی که من دوره خردسالی خودم به یاد بیارم، مادامی که پدر از استاد بزرگ اکا شریف جورایف و از این استادای ورزیده‌ای که ما حاضر نامبر کردیم بهره برده باشد، پس چرا مثلا ما شاگردان فرزندان از این مکتب بهره نبرده باشیم؟ و من دوره طلبگی خودم به یاد میبیارم. من الکی
5 ساله و 6 ساله بودم که پدرم شادروان عبدالله نظریف مرا همراه خود به تمام گوشه و کنار تاجیکستان در سفرهای هنری میبرد. همون دسته هنری که نامبر کردیم، باور کنید بسیار شخصیت ها، بسیار هنرمندان خوب، یک ژانرهای گوناگونی که در این انسمبل اجرا میشد به تمام شنوندگان در هر یک منطقه معقول بود. بسیار با کفکوبی قبول میکردند اینها را. در همین انسمبل ژانر سرودهای خلقی، ژانر سلسله خوانی ها بود. در همین دسته مثلا شیرینکاری ها، اوستا و مستا در این دسته هم بودند که برآمد میکردند، مردم اونا را از صحنه به قریبی که خیلی سر نمیدادند. یا اینکه مثلا براد یخشیف گیریم، یا اینکه کریم رحیموف یک هنرمندی بود که همینقدر آواز شیرین و زیبایی داشت که در کنسرت ها بسیار جالب شنونده را به وجد می آورد. لحن شیرین زیبا میخوند. بدیهه خوانی بود. بدیهه خوانی یعنی لپر میخوندند. لپر هم میخوند استاد شمخور دینبیکوف با سیلان زالشوی و با بختی بگیم اوریپو در صحنه میبرآمدند میخوندند. باور میکنید یک لذت، یک کیفیت دیگر بود. در این دسته تئاتر ژانگلیورها هم اشتراک میکردند. فوکوسنیک میگویند. در نمیخیل من همراهشون در سن 5 سالگی 6 سالگی از همین اورژانگ جابوت سر کردیم، از ناحیه وحدت تا ایشکاشی رفتیم. همین قدر خوش قبول میکردن که اون لحظه های هیچ وقت از خاطری انسان نمیبره. در همون دوره ما در همین کوچه، من همین مکتب 11 شهر دوشنبه، من کوچه شرق میگویند اونجا، تمام هنرمندها، تمام حافظا، سراینده ها و اکتورهای تئاتر و کینو در همون محله، در همون کوچه زندگی میکردند. حنیفه مولان و معروف خوجه بهادر و اعلی علایف ها و برادرها، اکی برهانکه، زهرا کریم و عائله مقیم جورایف، خودی مقیم جورایف در همون محله زندگی میکرد، در همون کوچه زندگی میکرد و یک محله فرهنگی بود اونجا. و ما کودک بودیم، خرد بودیم، خیلی خرد بودیم. ما با وجه می آمدیم. با همین خیلی در تاثیر نمیکند. تاثیر کرد که من در صنف 1 از صنف 1 مکتب 11 با می خوندم. اون دوره سال 58 اونجا من داخل شدم و بعد تا سال 61 اونجا تحصیل کردیم. بعد اولین همین سرودخوانی من با اسباب دایره سر شد. دایره خطی سرودهای دوره بچگی را، دوره یعنی خردسالی را ثبت میکردم. مثلا بر اشعار عبدالسلام دهاتی مادر میخواندم. فیض خود را بر سر ما ای بهاران ریز ریز. این سرود با ربابی خودم می نواختم همون وقت، حالا که کم کم بعد خواندم در همون صحنه. انا بعد همین آوازی بسیار باریکی خوش داشتم همون وقتی خردسالی با. چند سرودهای مادر باز همین خیلی چند ثبت کردیم در رادیوی تلویزیون با واسطه همون پیانیر که زار که میگفتند. انا همون وقت این سرودها چندین بارها با شنونده ها در رادیوی تاجیکستان صدا دادند. و انا همین خیلی از مکتبی هنری پدر ما مثلا بهره گرفتیم. لحن خواندن و اجرایش سرود و پدرمان یک استادی بود که باید سختگیر، گرچنده که بسیار حلیم و مهربان و خاکسار بود، ولی در تعلیم، در خواندن و اجرا کردن سرود بیدارخوابی ها میکشیدیم. باور کنید ولی فرزندای من اون وقت نبودن. اینا شاگردا شادروان احمدشاه الفتشایف، رازی گدایف شاگردان بهترینش بودن وقتش. با من یادش بخیر بهادر از ناحیه ونج بودن. اینا استودنت بودن، هم وقت دانشجو بودن، می آمدند اشتراک میکردند. بعد ما بهره میگرفتیم. اینو علاقه درسی مکتب هنری را آموختیم. انا همین خیلی از اون دوره بچگی سال 69
بعد در مکتب 36 ناحیه شامنصور من اونجا تمام کردم. از 5 سر کرده تا صنف 10 در اون مکتب تعلیم گرفتیم. انا اکنون همین هنر، همین خوانندگی و نوازندگی و من همین سرودخوانی در دسته هوسکاران مکتب فعال بودم، اشتراک میکردم، میخواندم. در اون دوره در همه چهاربینی های مکتبی و در شهری و تا حتی در ناحیوی و شهری در ریسپوبلیکه هم ما اشتراک کردیم. همون دوره ها الکی سفرهای هنری شد. بعد از طرفی من خانه پیانیران شهر دوشنبه در اینجا انسامبلی مشعل بود، بسیار انسامبلی آوازدار و انا بسیار مشهور که راهبری انما انسامبلی رقصی را فریده گلیبونا گفتنی یک هنرمند شایسته تاجیکستان بود راهبری میکرد و در اون دسته بسیار شخصیت ها، بسیار خوانندگان فعال بودند. از انسامبل استرادی گلشن اونجا بودند، اشتراک میکرد، خورد بودند اونها همون وقتم. سمیون گفتنی گیتاریست بود و اشتراک میکرد. ما تا حتی سفری هنری به شهر سوچی با کردیم همراه همون انسامبل و موفق هم شدیم در همونجا. من همون تقاضای من محمد جان نام دارد، اون هم در همین انسامبل بعد آمد همراهی کرد از درواز. بعد رفتیم خود باکو، از باکو آمدیم اونجا سفری هنری داشتیم. بعد در سوچی اونجا با کابلیفسکی بود همون رئیس اتفاقی با کمپوزیتوران اتحاد شوروی. ما از دست همون استاد ما دیپلم درجه دوم گرفتیم در همونجا. همه همین اشتراکچو. من فخر میکنم که من همین در ایام خوردی هم فرض کردیم همین صنعت ما رو در اونجا هم معرفی کرد، همون خواندن ما رو معرفی کرد، نواختن ما رو معرفی کرد. بعد انا اکن ختم کردیم مکتب با توصیه پدر و با توصیه خویش تبار. انا اول خواستم، من خودم میخواستم که در شعبه شرق شناسی یونیورسیته دولتی تاجیکستان داخل شوم. اونجا یک فاکولته بود که اونجا هر کس داخل شدن هم در دوره قیم بود داخل شدن. بعد می رفتم حجت سپاری، حجت ها ما بعد گفتن و کبیس قبول میکند کو و گفت که بچم همی خوبش که همین حجت ها تا نسپار گفته. بعد همی مسئولیت کن یکم فاکولته دیگر یا یکم دانشگاه دیگر. بعد گپش گرفتم، راست آمدم با خانه مسئولیت شد. رحمتی اکای قندیر مجلیسوف رستم مجلیسویچ اونم بسیار استاد زبردستی پیدی نیستود بود اون وقت، شخصیت های بسیار بزرگ بودن و یا مسئولیت شد که همون حجتات و فاکولته تاریخ و فیلولوژی دانشگاه پداگوژی شهر دوشنبه به نام تراس گریگور شفچنکو میبرید میسپارید. بعد بردیم سپاریدیم اونجا سپاریدیم، از امتحان گذشتیم، کورس یک شدیم. یک دوره خیلی زیبا، یک دوره که اونجا استادان زبردست کار میکردند. بعد دمی کورسی من اینجا یک همکورس هم نشسته است، اینا آمده است، خوش آمدیم. محمد رحیم این سردار گروه مان است، این سردار گروه. 4 سال از زیر راهبری همین آدم ما درس خوندیم. بچه‌های بسیار همکورس‌های خیلی خوب ما در اونجا ختم کردیم که حالا هم ما همین روابط دوستیمون همه وقت سرجمی و همه وقت ایستادن ها است. در اینستیتوت بعد من راهبری دسته انسامبلی نسیم کوسار تشکیل کردیم، هم میخواندم هم راهبری میکردم انسامبل. در اون انسامبل از تمام فاکولتت ها شاگردای زیادی داریم به حد. همش امروز میبیان میروند قدردانی میکنن، زنگ میزنن. سفرهای هنری هم داشتیم. انا اونجا سفرهای هنریمون بسیار شد. بعد بین 10 فاکولتت 11 فاکولتت هر سال اندلیب میگذاشت. اندلیب بین فاکولتت ها. باور کنید هر یک فاکولتت همون وقت تمام شرایطی وای خودش داشت. همه فاکولتت ها اسباب های ملی داشتن، دایره و غیجک و رباب و تبلک. انا همینا
بعد بین مسابقه میشد. یک حالتایی که عجایب. سال 70 با نامی مملکت میخائیلونا رئیس زاکسی همین جمهوری بودن. مقدس نبی و همراه از انستیتوت تربیت جسمانی اون بود. باز نعیم جان محکموف من پدری همین شاگردای خودمان صاف بدلبوی و اون وقت در بعد همراه شدن سفری تاشکند کردیم ازبکستان، سفری مسکو کردیم. انا اون سفر بسیار خاطرمان بود که وقتی که ما در همون نمایشگاه کامیابی های اتحاد شوروی اشتراک کردیم، بعد از اونجا ما را گرفتن بردن در خانه دوستی خلقها، دوستی خلقهای همین اتحاد شوروی. سفری رضا شاه پهلوی با اویله‌اش در همونجا بود. احمد جان محمدی واسطه ما بود اونجا. بعد رفتیم کنسرت دادیم برای ویا. کنسرت چنان خوش قبول کردن که 3 مرتبه بعد تکلیف کردن که همین خانه شما و همین که مملکت میخواد رقص کند. انا همین بعد گالی صورتاش در دست امام جان است. انا هم خیلی موفقیت ها از اونجا پیدا کردیم. بعد صاحب دیپلم و صاحب افتخارنامه های زیادی از اونجا شدیم. در دوره تحصیل در دانشگاه آموزگاری تاجیکستان من به حیث آموزگار فن زبان و ادبیات در کافدرای متدیکای تعلیمی صنف‌های ابتدایی همون دانشگاه بودم. پیوسته با انسامبلم راهبری میکردم. از همونجا بعد معلمی عادی، بعد معلمی کلان. وقتی که پدرم در رادیو کمیته کار میکرد در انسامبلی، اون وقت یک انسامبلی مقام خوانان بود. اونجا از هر منطقه بودند. اون انسامبلی مشهور بود و استادان خیلی زبردست در اون انسامبل کار میکرد. پدرم از همین فیلارمونیا سال 63 64 بعد با رادیو کمیته گذشت. انا بعد در اون دسته بابا قلکه فیضلویف من یاد دارم دیدم. شاهنظر صاحبوف، فضلالدین شهابوف، برنای اسحاقова، فریزه سیداللهیوا اونجا بسیار هنرمندانی ورزیده کار فعالیت کردند و عنصرهای مقام پدرم از همون استادا از اونجا یاد گرفت و همین لحن در ایجادیات من هم هست. و برای چی من این گپا گفته استادم وقتی که ما بعد منم میگفت که بچم بیا همین نرمای من 2 سرود است در رادیو 2 سرود، 1 سرود شا من میخوانم، 1 سرود دیگر تو خودت ثبت کن. باور میکنید این همین خیلی هر یک وای الماسکه اونجا کار میکردن. انا جورج جانچ بسیار شخصیت بزرگ اونجا الاف کار میکردن در همون انسامبل. اونجا یعقوب الاف کار میکردند. بعد که بینم قریب 40 سرود 50 سرود دلکه در همون دوره از حساب نرمای پدر من در همونجا ثبت کردم. این همین سرودی مهمان بختی همه جان جانان در همون سال 78 این ثبت کردیم. بعد پدرم در سن 50 سالگیش از انسامبل به نفقه برآمد. لیکن همون خیلم بعد هنری خواندن و سرودخوانی و نوازندگی رو سر نداد. بعد رفت در دانشکده هنرهای زیبا به نام میرزا ترسنزاده در کافدرای موسیقی شرق وقت بود اونجا. انا همونجا بعد کار و فعالیت کرد. اونجا تعلیم داد با شاگرداش با دیگر همون خیل باز بعد از سبب کسلی بعد اول در کالج بود بعد اونجا رفت. همین خیل بعد بس کرد دیگر باید. لیکن تا همون روزهای واپسین وی نپرتافت. بعد همین در یک جشن دیگر رفتیم. اونجا یک لحظه که یک دولت جان وی می نوازه یمخه در جشن محمدالله لطفالله استاد یمخه را جور کرده سی. بعد شهد خواند بعد سنی میگه که بچه بگو وی قفای ما بروا یمخه قفای ما بروا. او یمخه نمیشه کو اسبابای برقی یکی نخوانده بود یکی بعد نه ترتیب بعد یکی برآمد ایزر برآمد و برآمد بچه ایزر نبرو. این میگه
اتاقی خیلی نیست تو درجه بدرو درجه شما بدروی بعد دیگه گفته بگی بیستم تمام بخونم بعدم خیلی یا شعبت میخوان دیگه هم خیلی خلاصه همه خیلی یک لحظه ها دایم بود که خاطره قوی داشت اما قویش در سر پیریش باور کرد چنان چیزا از یاد کرد و چنان چیزا خواند و چنان میخوند که دیگر ما حاضرین در 72 خاطره ضعیف شدگی است لیکن اونا همه خیلی حافظای درگاوی بودن صحرایی بودن آزاد بیگان میکروفون میخواندن و تابع شنونده را بولیدن میگرداندن تأثیر من همین مکتب تأثیر همین استادای بزرگ به من هم گذشت و کسی که پاسی صنعتی سنتی خودشه موسیقی سنتی خودشه همون مقامی همون منطقه خودشه اما سرود و صوت های ملی تاجیکانه خودشه پاس نمی دارد او هنرمندی خوب شده نمی تواند اول باید انا همون چیزا را با آموزن اسقط کنن و ما انا همین چیزا را به خاطری انا همون گپی پدرمان که من گفت بچم تو در همین اینستیتوت پداگوژی کار کردی خوب کار کردی نه کار کردی لیکن انا خوب است که فعالیتت در جای من همون کنسرواتوریا اینستیتوت صنعت بود بعد اینجا بعد گفت که همین طلب خوجا رحمتی جاش جنت شود بعد گفت از پدرم که همین دعوت کنید بیارید بعد الماسکا و قربانیان دکان بود الماسکا مدیر کافدرا بود بسیار شخصیت های بزرگ بودن ای بچه بیا بچه دیگر تو نهز تو از میراث پدر از و یا نهز از خود کرده میدونی بیا همینجا مکتب سایقلتید با آموزید همین گپی استاد گرفتیم بعد من بس کردم آمدم از سال 2004 با کنسرواتوریا و تمام فعالیت و پیشرفت حیات ایجادی من همین زندگی من قدردانی از طرف حکومت و دولت و من شکر میکنم که در همین دوره استقلالیت همون پیشروی های من همون کامیابی هایی که در ایجادیات من رخ داد از همین دوره استقلالیت است من شکر میکنم که در همین دوره من مدال خدمت شایسته را گرفتم در همین دوره کارمند شایسته جمهوری تاجیکستان شدم در همین دوره عنوان بلندی حافظ خلقی جمهوری تاجیکستان را صاحب گشتم من خیلی فخر نمیکنم من خیلی برای این وطن خدمت نمیکنم من خیلی فرض کردم شاگرد تربیت نمیکنم مسئولیت دوچند بار میشود وقتی که انا همین باری گرانی یا همون مکتب در سری تو میزند بعد باید که همین خیلی شب و روز غیرت کنی شب و روز مهنت کنی شب و روز تعلیم تی و شکر میکنم که چی در اینستیتوت پداگوژی در دانشکده آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی شاگردهای زیادی رو تربیت کردم و امروز اونا هر روز هر ساعت هر دفعه زنگ میزنن احوال پرسی میکنن انا اینجا نشستم لیکن من شکر گزار هستم که این همی خیلی هم شاگردان و هم پیروان و هم دوستان خیلی زیادی را با این وسیله ما در خود جمع کردیم در اینجا یک دوستی دوره بچگی یعنی صنف 1 تا 5 صنف 1 کودکی این همیشه خدای داد است معلمی پیش قدمی کرد از خود ناحیه وحدت استاد به فکر شما استعدادهای نو می توانند فلک را رشد داده و در آینده استوار نگاه دارند؟ البته بدون چی من همین بسیار یک از جانب پرزیدنت کشور محترم جناب عالی امام علی رحمان دو قرار برآمد درباره من همین سایقل دادن و انشاف دادن دو ژانری بسیار مشهوری موسیقی سنتی تاجیک ژانری مقام و دیگرش جشن فلک خوشبختی این ژانر آن است که با فهرست یگانه یونسکو
وارد شد. این فخری تمام ملت ما هست و من سالهای سال من کار کرده استادم، خودتان دیده استادید که چه خیلی توجهی هم خردسالا هم جوانان با این ژانرها خیلی کلان است و با ذوق و شوق همین از خود میکنن. امیدواری شما از مکتب فلکسرایی نظریف ها در راه رشد فلک چگونه است؟ میدونید که من همین ژانر فلک در ایجادیات ما از پدرم میراث مانده است به ما و این سبک فلکخوانی منطقه درواز و قراتگیر از سبک فلکخوانی منطقه ختلان با کم اصولهای لفظی لحنی فرق دارد ولی نزدیک است، بسیار نزدیک است و در این لحن فلکخوانی ما عنصرهای کم مقام هم احساس می شود و عنصرهای مقام بدخشان هم احساس می شود و ما می خوانیم شاگردان را تربیت کرده از عهده این ژانر خواندن این ژانر به خوبی میبرایند. ما کنسرت صنفی دادیم به نزدیکی و شاگردان خواندن اون نیازبک احمد یک سرود فلکی را با اوفرش بسیار در کنسرت خوب خواند. ما کوشش میکنیم که تا جشن دیگری فلک باز برنامه نوقتی برای شما با برنامه تحریزی کنیم و پیشکش کنیم. استاد عزیز از خاطرات کودکی و تمرین‌های سرودخوانی با پدر چند قصه می‌کردید؟ همین دوره کودکی هم ما خواب نبودیم شب و روز. باور میکنید چنان سختگیر بود پدر که شب تا ساعت 11 12 یک دو شب میخوابید. بعد این یک جانوش نظردین بهردین من این خشت برو می آمدن اونجا. بعد همین رحمتی مادرم جنجالی میشد خطی پدرم میگفت ای مردک میکشی اینا را، زنک کار تکن کاری خود تکن، ما نیجاز این مقام آسان نیست را از خود کردن و یاد گرفتن، تو کاری خود تکن بیست. من هم یک غزل میخوند. بعد همین تا چند ایسه با اوسو میگذاری میگفت این چی غزل است که هیچی تمام نمیشود، یعنی این چی دل در سر یا نرگسی مستانه شد آخر تا بگیرت بخونی بچه خواب گرفته است. این خوابش میبرد آخر دولت خواب میبرد تولک در دستش اینه که ای ضرب نمیبرامد ای ضرب نمیبرامد خوابه می نواختم بخیر. بعد دیگه مادرم جنجالی میشد به این خاطره دیگرش یک چیزایی نظردین از خودی دروازه که آمده است در حولی ابیتورینتایی مکتب داخل میشود اینستیتوتی صنعت بود. اگه فعلی پدر من نمیدونه ولی که خیلی ما شب روز بعد ویا پدر مونه هر یک خشتبار هر یک شاگرد هر یک کسی که میشناخت پدر من میدونست و همین خوابش که بیبرد بچم نبیرم بیا پاما بجا او را خواب میبرد اینا هم مساج کردن میگرفته با این نمیدونست که بعدی بچه های دیگرایی که در خانه بودن نظردین نوبتی تایت برا که تولی تو نو آمدگی مشق نمیدونه چی را مشق کن. بعد میدره بعد سهر بر وقت خوابش برده است و ساعت 4 3 شب بعد با چم رحمتی میاد در اوی میکنه که اولیا مساج کرده است. اولیا مساج پا دارد مولیدیست است. هی بچه آخی بخیز برم میگه آخی نگفت که بخیز برم. اکر نظردین یک عادت خوب دارم، بسیار حرف نمیزنم، بسیار گپی نیستن و هر سخن یاوگو نیستن، اما پدرم دوستشان میداشتن به خاطر آنکه مردی بود خاکسار و اینجا هم مهردین جان هم نشستن که مثال فقط تعریف و ثنای آن را میکردن که بچم منو عزت الله را برادر خوردم را که هنگام در مکتب هنری زنده‌یاد عبدالله نظری پدر ما جمع می شدیم. اول شاگردای بسیار اهمیت می دادن چون آنها می اومدن بسیار می خواستن که یک فضیلتی رو با آنها دسترس کنند که از باقی از
ҳамон бобоҳову аз ҳамон афзалиятҳои суннатии минтақаҳои гуногуни тоҷикистони азизамон ки доштанд. акай исмоил барои ман ҳамчун раванди падар, яъне ки устодӣ доранд. шояд Насими Кусор ки гуфтаанд, ҳамон дастаи ҳунарие ки дар назди донишгоҳи омӯзгори собиқ Тарас Григорий Шевченко ва дар синфи нӯҳӣ ҳам устод зиндаёд Қандил Шарифович Ҷураев ва ё аллакай ҳис карданд ки аз мактаби ҳунарии устод Абдулло Назрӣ ва Исмоил Назрӣ ман гарчанде синфи 9 будам, маро ба ҳайси роҳбари мусиқии Насими Кусор ба ҷои акаи Исмоил таъин карданд ва ба соли 1980 ба сафари ҳунарӣ ба Москав равон карданд. Худамро то имрӯз шогирди ана ҳамин устод Исмоил Назрӣ меҳисобам. устоди азиз, ба фикри шумо ҳунармандро муҳит комил мекунад ва ё ин ки шеъру сурудаш шахсият месозад? албатта муҳит ҳам роли калон дар тарбияи ҳам ҳунарманд. кадом касбе набошад, аввал муҳит мебозад. вақте ки муҳит созгор аст, тинҷ аст, ором аст, тинҷ аст, аз худи ҳаёти оилавӣ саркарда то муҳити масалан маҳалла, то муҳити худи ноҳия, то шаҳр, то ҷумҳурӣ соз аст, муҳит тарбия мекунад. ва вақте ки муҳит тарбия мекунад тинҷ аст, ҳунарманд ҳофиз махсусан аз пешравии замон, аз ҳамин муҳити зиндагӣ мекардагие ки дар худаш ба чашми худаш мебинад ки масалан тоҷикистон чӣ гуна пешрафта аст, чӣ гуна созандагиҳо дар ин ҷо ҳаст, чӣ гуна сохтмонҳои азиму роҳҳои азиму боғу гулгаштҳои азим пайдо шудааст. чӣ хел масалан ҳунарманд илҳом намегирад, ҳунарманд ҳам тарбия меёбад, ҳам сайқал медиҳад маҳорати сарояндагиву навозандагӣ омӯзгориро ҳам. вақте ки муҳит созгор аст, ин чизо вобаста ба ҳамин чиз аст. мо имрӯз шукргузор аз ҳамин муҳити имрӯзаи худамон ҳастем ва аз сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумати худамон ҳастем ки ман ҳамин хел пешравиҳову созандагиҳо дар ҷумҳурии мо ҳукмфармост. ин таъсир дорад. сухан дар мавриди ҳунармандӣ санъати овозхонӣ меравад. дар тоҷикистон беихтиёр номи устоди ҳунар, устоди санъат Акашариф Ҷураев вирди забон меояд ва Акашариф Ҷураев соҳиб мактаб аст. Акашариф Ҷураев як мактабе эҷод кард ки аз ин мактаб бисёр овозхонҳои маъруф, овозхонҳои ҳирфаӣ касби камол ёфтанд ва дар ҷодаи санъати овозхонӣ дар кишвар ва берун аз марзубуми кишвар маълуму машҳур шуданд. хоб дар ҳамроҳи Акашариф Ҷураев кор кардану аз сояи ӯ баромадан мақому манзалат касб кардан кори ҳар ҳунарманд нест. ва Абдуллои Назрӣ, устод Абдуллои Назрӣ аз ҳамин гуна шахсиятҳои ҳунармандое буданд ки дар паҳлӯи эшон кор карданд ва тавонистанд ки бо ҳамун истеъдоди фитрии санъати овозхоние ки доштанд бо услуби худшуна эҷод кунанд, албатта бо фотиҳаву бо дастгирии устод Акашариф Ҷураев. аммо бо вуҷуди он тавонистанд ки оҳанги худшуна эҷод кунанд, суруди худшуна эҷод кунанд ва тавассути ин офаридаҳо дар тоҷикистону берун аз тоҷикистон маълуму машҳур шаванд. ва имрӯз қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо фарзанди фарзонашон устод Исмоили Назрӣ ҳам ҳамин гуна дар ҳаёт ҳамин гуна тақдир насиби эшон ҳам шуд. паҳлӯи падар истоданд ва аз сояи падар баромада тавонистанд ва мақому мартабаи худшуна пайдо карданд. як чизи бисёр нозук аст. дар санъати овозхонӣ ҳар кас услуби худша бояд дошта бошад. бо вуҷуди он ки таъсири падар буд, бо вуҷуди он ки дар мактаби падар рушд ёфтанд, такмил ёфтанд, рушд ёфтанд, маъруфият пайдо карданд, Исмоил услуби хониши худша дорад, услуби хос дорад. ҳамин таъсири мактаби Абдулло Назрӣ ҳамин аст ки заҳмат кашиданд,
کار کردن و مقام و مرتبه خودشون پیدا کردن. مثل زد که چنین هنرمندا را ترغیب کرد، از مکتب ایشان آموخت برای آنکه حیات فعالیت آنها سرشار از جنبه های تعلیم و تربیه است. همچنان که پیشینیان بودن، ایشان هم توانستند که در جاده خود در همو رسالتی که داشتن، رسالت ازلی خودشون مثل پدرشون و مثل صنعتوران بزرگ در تاجیکستان آنها انجام داده توانستند. یعنی همین دستاوردها، یعنی حیات فعالیت محفل بزرگی این محفل، جنبه تربیوی این محفل از آن عبارت است که حیات فعالیت چنین شخصیت ها برای شاگردان، برای نسل بعدی، برای اون نفرهایی که برای این وطن، برای این دولت، برای این سرزمین خدمت کردنیان، مثل ایشون باید همین گونه صداقت به وطن، به ملت، به هنر داشته باشند تا اینکه دیگران اعتراف کنند که اینا رسالت خودشون در همه جاده خودشون اجرا کردند. معروفیت و محبوبیت تو ما در زحمت‌های همیشگیت می‌بینیم. این از شب‌های بی‌خوابیت است، از مکتب هنری پدر بزرگوارت است و امید داریم که یک ستاره درخشان در فضای فرهنگ تاجیکستان باقی بمانی. اینجا ما واقعا از خط زندگی که طول این سالها از آن گذشتند استاد عزیز واقف شدیم. واقعا خط زندگی هیچ وقت هموار نیست و گاه و ناگه مثلا خمگشت ها هم دارد و این هم به انسان یعنی که یک روحیه میبخشد یا توانایی او را وادار می‌کند قدم های استوار گذارد، از زندگی تجربه بگیرد. و شما از دوران کودکی آمدید تا به دوران دانشجویی و همیشه که پهلوی پدر بودید، از او مثلا نازکی‌های صنعت را می‌آموختید و امروز نیز به یعنی که شاگردان خود و فرزندان خود می‌آموزانید. من می‌خواستم یک نکته را ذکر می‌کردید که مکتب را تکمیل دادن، ادامه دادن و واقعا به نسل‌های آینده به میراث گذاشتن یک مسئولیت بزرگ است و من می‌خواستم شما یادآور می‌شدید که البته در وقت تمرین همیشه پهلوی پدر بودن، پهلوی استاد بودن، از او سخن‌های زیاد شنیدید، ولی کدام یک سخنی است که همیشه در گوش شما صدا می‌آید که امروز این را به شاگردان، به فرزندان می‌رسونید تا این مکتب این طوری که هست امروز که هست محبوبیت دارد، باز هم محبوبیت داشته باشد، باز هم معروفیت داشته باشد و بگذار که همان جویه‌هایی که با مهر، با محبت، با صمیمیت صنعت امروز یعنی که روانه است، شاداب است، بگذار شاداب باشد. یک نکته همین بیدارخوابی‌هایی که فرض کردیم برای یک آهنگ، برای یک سرود تمرین کردن و ایجاد کردن و یا به قالب در آوردن که به خلق مقبول شود، به شنونده مقبول شود، همین خصلت در پدرم بود و همین و نصیحت میکردن که و از استادان دیگر هم فرض کردیم ما همین پند گرفتگیم و خصوصا از استاد نصرالدین و اسام‌الدین، این یک استاد بزرگ بودن اونو. من برای یک سرود سستی بی‌معنی و مثلا وای تنبیه هم دادن و از امتحان هم گرداندن. انا که در پرده که یکم مای ما میرفتیم گذاشتیم پرده و آمده من امتحان گرداند. میرم قبول نمیکنند. برای چی نمیدونم. بعد اخیر خانهش از مسیم هم کورس داشتیم، بعد دعوت کرد خانهش برد، بعد دفترش آورد، کتابا را آورد، گفت که بچه‌ام برای هوا و هوس، برای مثلا من همین یک لحظه که همون جوان خوش می شود کوشش نکنید، برای تربیه درستی یعنی همون نورس و جوان و خانواده و دیگر حرکت کنید. همین خصلت پدرم در خاطر من مانده است که میگفت که بچم اول آهنگ، اول شعری با مضمون یا به تربیوی داشته باشه، خصوصیت معنای تربیوی، بعد حرکت کنید که با آهنگ موافق باشد. اگر شعر با آهنگ موافق نباشد چی در کار باید خواندن؟ تأثیر بخش باشد. انا همین چیز در خاطر من است، خیلی که شما ذکر کردید، انا همین هست در من و امروز شاگردانم خوب همین نصیحت ما را گوش کرده ایستادند و امروز در تمام چاره‌بینی ها و در تمام فعالیت کاریشون از این تربیه و از این نصیحت ما استفاده میبرند و کار میکنند و معلوم و مشهور هم شدند.
درباره حیات و فعالیت کاری استاد با خبر شدیم و تحقیق کردیم. با کلی همه شاگردانی که در همین مدت تربیت کرده است به رسیدند، همه آنها در تمام مؤسسه‌های فرهنگی، در تمام مؤسسه‌های معارف و علم فعالیت دارند و این البته همین فخر استاد است و ما نیز همچون یک شاگرد آنها امروز در وزارت فرهنگی جمهوری تاجیکستان مکتب استاد ادب‌هایی که معنویاتی که استاد به ما یاد دادند، چون وقتی که من در کنسرواتوار ملی تاجیکستان داخل شدم استاد هم فن سرودخوانی خلقی و همچون نوع بریکت روید به تربیه و ایجاد فعالیت داشتند و اون حجت گذاری که اون علمی که من چون خودم شخصی از کوهستان بودم، هیچی از یگان چی واقف نبودم، اون چیزی که من امروز هستم همه چیز از استاد یاد گرفتم و از استاد باز همون رو تقاضا دارم که مثل همین جوان شاگردای نورسی که هستن همین زیادتر تربیه کنند و آینده استاد عزیز شوند. سلامت باشید. فخر میکنم که من در عائله صنعتکار عبدالله نظری به وایه رسیدم، چون که اون کس اول فقط تاکید میکرد به ما که انسان اگر چی اختصاصی داشته باشد چی اختصاصی نداشته باشد کی نباشد، باید اول اخلاق خوب داشته باشد. انسانی گرچند مهربان و خوب بود سختگیر بود. همچنان که برادرم گفت در خانه ما نشستیم شب‌های دراز مشق میکردیم از برای هر یک سرود تا اگر به درجه عالی نمیرسوندن قناعتمند نمیشدن، جواب نمیدادم. چند بار اکای مهربان گفتم. حاضر برادری من اسماعیل جان ما فخر میکنم مکتبی پدرم را ادامه داد. اینا برادری دیگری هم دولت جان و همچنان حاضر اینا اینجا جیانم صاحب جان. گرد نامی پدر چه میگردی؟ پدر خیش شو اگر مردی. اسماعیل گرد نام پدر بیهوده نگشت، وای کسب پدر را آموخت. اگر مکتب ایجادی اکا شریف جوریف را استاد عبدالله نظریف ادامه داده باشد، مکتب ایجادی عبدالله نظریف را اسماعیل نظریف ادامه داده ایستاده است. ما فخر میکنیم. سلامت. اینجا دو شاگردکای من هستند، بسیار نه، همه از زمین تعلیم دادگی ما بیا منوچهر. او رفت سخنور به جایش نرسد، او رفت سخنور به جایش نرسد، از لفظی دری دور صفایش نرسد، از لفظی دری دور صفایش نرسد. آینه آبشار زنگار گرفت، آینه آبشار زنگار گرفت، از شرشره صوت و نوایش نرسد، از شرشره صوت و نوایش نرسد. حرفی نو اشعاری نو شوینم، حرفی نو اشعاری نو شوینم، سبکی نبی اسرار کشایش نرسد، سبکی نبی اسرار کشایش نرسد. با فکرم صحبت ما و شما خیلی خوب گذشت، آرام، خاطرمان، تا جایی که
به مقصد رسیده باشیم، همون مرام ما به هدف رسیده باشد، ما خودمان خیلی شاد حس میکنیم. در باغ بشر بهار بادا، در باغ بشر بهار بادا، خرم دل روزگار بادا. از صحن چمن بلند بر دهر، آهنگی خوشی هزار بادا. انمی آهنگ خوشی هزار بادا را در همین دوره تنجی و آرامی کشور و پیشروی های کشور به همه اهل نشست، به دوستان و به شاگردان و به خردککانی که امروز قدم رنجه کرده آمدن آرزو میکنم که ساق سلامت باشند و ما در تربیه با جوانان دیگر دو چند باز کوشش غیرت کنیم و همو گفته های پدر و بابایان و استادان پیشینه رو به جا بیاریم. سلامت باشید. سلامت باشید.